خوشبخترین انسان در دنیا کیست؟ به تعبیر رسول صلی الله علیه وسلم سعادت به خوشبختی دنیا را کسی برد که این چهار ویژگی را داشته باشه یا این چهار چیز را به دست آورده باشه. اول، یکی از جمله نشانه های خوشبختی انسان همسر صالح داشتنه. اگر زن است شوهر صالح داره، اگر مرد است همسر یا خانم صالح به نیکوکار و متدین داشته باشه. این نشانه خوشبختی انسانه. دوم، پیامبر عزیز ما صلی الله علیه وسلم یک کسی که به اصطلاح همسایه خوب داشته باشه، چون در زندگی انسان یک کسی که با او همیشه سر و کار داره، در کنار انسان است، همیشه با او روبرو میشه، همسایه هست. آنقدر که در مسائل همسایه در اسلام تاکید شده که به جای قضیه میرسد که پیامبر صلی الله علیه وسلم میگه گمان میکردم که شاید جبرئیل بیاد بگه همسایه از همسایه میراث میبره. پس همسایه خوب داشتن خودش یک نشانه خوشبختی است برای انسان و یک سرمایه است در زندگی. و سومین نشانه سعادت و خوشبختی انسان داشتن یک خانه کلان و بزرگ است، یا حولیست به تعبیر ما و شما. اینه من نمیگم، رسول الله صلی الله علیه وسلم میگه همسر صالح، داشتن همسایه خوب، خانه خوب. البته خانه خوب داشتن به معنا نیست که از طریق سود و رشوت و ربا و پول حرام و قمار و مواد مخدر و حق فقیر و یتیم و مظلوم و بیچاره انسان تلاش بکنه که خانه خوب داشته باشه. نه، منظور خانه است که در او سکونت باشه، آرامش باشه، راحت باشی، خوش باشی در او. و چهارمش بعد از ای، یعنی اولش همسر صالح، دومش به اصطلاح همسایه خوب، سومش خانه خوب، چهارمش وسیله سواری خوب. در زمان رسول صلی الله علیه وسلم وسیله سواری یا اسب می بود یا مثلا شتر می بود، ولی در عصر امروز موترهای مختلف یا اسباب مختلف است برای زندگی، برای به اصطلاح انتقال انسان از یک مکان به مکان دیگر. پس کسی که به این چهار تا رسید واقعا از دنیا لذت برده. و انسان هم دائما تلاشش به همیست. وقتی شما با انسان ها روبرو بشوید، هر کسی تلاش میکنه میگه